بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد. در درس امروز حدیث را میخوانیم که امام ترمذی و امام ابو داود و امام نسائی رحمهم الله در کتاب‌های خویش روایت کرده اند. و راوی این حدیث حضرت اوس بن اوس رضی الله تعالی عنه هستند. ایشان میفرمایند که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: هر کس در روز جمعه غسل دهد و خودش نیز غسل کند، سپس زودتر به نماز جمعه برود و در آغاز وقت حاضر شود، پیاده برود و سوار نشود به هیچ چیزی، به امام نزدیک شود و به خطبه گوش فرا دهد و سخن بیهوده نگوید، برای هر قدمی که بر می دارد پاداش عمل 1 سال برای او نوشته می شود، پاداش روزه و شب زنده‌داری آن سال. علما می فرمایند از این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم چند چیز ثابت می شود. اول، ثابت شدن سنت بودن غسل روز جمعه، یعنی سنت است که انسان پیش از نماز جمعه برای نماز جمعه غسل نماید، بعد از غسل به سوی مسجد برود. دوم، به مسجد رفتن و زمانی که به سوی مسجد می رود وقتر پیش از امام برود. پس پیش از امام رفتن و مسجد سنتی از سنت‌های رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم است. این اشخاص را رسول الله صلی الله علیه و سلم تعریف و برایشون اجر وعده داده است. سیوم، زمانی که انسان آماده می شود به سوی مسجد حرکت می کند، با چیزی سوار نمی شود، پیاده حرکت می کند، در حالی که اسباب دارد ولی در چیزی نمی نشیند، سوار نمی شود، بلکه پیاده می رود. پس برای نماز جمعه پیاده رفتن سنتی از سنت‌های رسول الله، سخنی از سنت‌های رسول الله، تشویقی از تشویق‌های رسول الله صلی الله علیه و سلم برای آمدش است. چون که انسان وقتی که پیاده حرکت می کند، هر قدمی که بر می دارد بر خاطر ادای نماز جمعه و اون قدمش خداوند ثواب برایش می دهد. چهارم، نزدیک شدن به امام هنگام خطبه. نزدیک نشستن به امام در روز جمعه نیز از فضایل برخوردار است و برای اشخاصی که در روز جمعه می رود و نزدیک به امام می شیند، پیغمبر خدا اجر و ثواب وعده داده است. پنجم، گوش دادن به خطبه امام. نباید انسان در هنگام خطبه با کسی سخن گوید یا با چیزی خود را مصروف کند. گوش را به خطبه امام متوجه ساختن و کاملا سکوت را اختیار کردن سنتی از سنت‌های رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم است. ششم، در روز جمعه کسی را غسل دادن، یعنی کسی را غسل بدهد. علما می‌فرمایند به این معنا اگر مردی همسر دارد و در هنگامی که اینها عمم میکنند و مرد زنش را غسل میدهد میشوید، هم در این حدیث داخل است، در این ثواب است که مرد با زنش غسل بکند و او را غسل بدهد. و یا این که لباسش برای شستن باشد، به خاطر پاکی و نظافت لباسش را بشوید و امثال. پس کسانی که به تمام این آداب روز جمعه عمل میکنند بدانند که رسول خدا برشون وعده داده است
که خداوند ثواب 1 سال نماز و شب بیداری را برایشان میدهد. خوشا به حالت ای کسی که در روز جمعه و تمام این سنت هایی که از رسول خدا ثابت است و پیغمبر امتش را به این کارها تشویق کرده است عمل می نمایید. و عن اوس بن اوس رضی الله تعالی عنه، از حضرت اوس بن اوس رضی الله تعالی عنه روایت است، قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند: من شخصی که غسل بدهد یوم الجمعه، در روز جمعه، یعنی کسی را غسل بدهد، خانمش باشد و او را غسل بدهد، لباسش باشد و او را بشوید، جنازه‌ای باشد او را غسل بدهد، و غتسل و غسل کند خودش، و بکر زودتر برود، و بتکر و خطبه را دریابد، یعنی وقت حاضر شود که خطبه امام شروع نشده باشد، پیش از خطبه حاضر شود و مشا و پیاده برود و هیچ چیزی و هیچ شیء سوار نشود، ولم یرکب سوار نشود، یعنی پیاده برود ولم یرکب سوار نشود در هیچ چیزی، و دنا و نزدیک شود من الامام به امامش، یعنی وقت در برود و امام نزدیک شود. و این معنا نه که مسلمان ها امروزی واری یک تعداد، اکثر یک تعدادی، وقتی که ما در مسجد میریم نیم ساعت پیش 1 ساعت پیش هم اگر در مسجد بریم نشسته می باشیم، کسایی که امام در حالی که در خطبه هست، حتی خطبه در وقتی است که خطبه را میخواد تکمیل کند و خلاص کند، ببین که عالی جناب از سر شانه 1000 نفر تیر شده میاد و میخواهد که در صف اول بره. اینها غیر از مخالفت با سنت و گناه چیز دیگری را کرد. پس به این معنا به امام نزدیک شدن یعنی به وقت برد و در صف اول بشیند و نزدیک به امام بشیند. واستمع، کاملا گوش بده، گوش و ذهنش را به امام متوجه بسازد و خطبه را دقیق بشنود. ولم یلغو، و سخن بیهوده نگوید، کار بیهوده انجام ندهد. کان است له، برای همین شخص، به کل خطوت، به هر قدمی که برداشتد به خاطر نماز جمعه، عمل و سنت، عمل 1 سال، اجر و صیامها و قیامها، یعنی ثوابی که خدا برش میده، ثواب 1 ساله روزه گرفتن و 1 سال شب بیداری را در شب بیدار بودن و عبادت پروردگار. پس اگر میخواهید که ثواب 1 سال روزه و شب بیداری را حاصل کنید، پس نهایتا کوشش کنید به تمام سنت های روز جمعه عمل نمایید. و من الله توفیق.